چیزا تو خونه اونو تقریبا یک فوت پیش. سلام علیکم دوستای گل محترم، قابل قدر دوستای گل فیسبوکی و دوستای مجازی. امروز دویمنه میچ زوارشاب مقابل محمدی است و بسیار بهترین بازیگرا داره هر دو طرف و تاریخ هم است 10/11/2022. امروز روز پنجشنبه است، یعنی بیگاه جمعه برادرها و تو خانم که بازی رکیم و برای اول بازی جاری است و شما هم مورد بیننده هستین از ولی وایس اف زارا نیوز لایف. لاله قدر پیش نرفتین شما؟ پس بشید مردم. فقط بگی قدید پختک دا پیش مورید. چایی پیش آوردید خود بنش پس بشید. پس بشیدیم برای کامرا هم نمیدید. لاله یک معلوم نمیشه پیش بشید شما پیش. آقا ایسا و چش اسکور را خوب کلیر اعلان کو دیگه. خاموش نباشه دیگه. ده سر رفته میلان ده سر رفته میلان. نه بچه با زبانشتم دیروز خوب آفره دار بازی باش نه بچه با کل هم دیروز 3-4 دنه دیگه دیروز یه خود نمیشه این دکی احسان بگو باز گپ میزنی تا سکور 3-3 برادر. میگه فوتو ایسال قد سید رمضان پست نم بخیر یک جای مکش گرفتم لکاین اون دو تیمی که به نمبر شدند. لام بگی رفیق پیدا معلوم شد زوار مدارک شناسیره سکور 4-3 برادر. لنگر نمیتونم سرپای کنم سر ازی لنگر نمیتونم 4-3 قطری سندی یک زوار نمو دیگه چی بمیتن سيدة ما سنون سکور 4-4 اولنا بازی جاری است. تیم زوارشاب مقابل محمدی. آفرین 6-4 محمدی شد 6-4 برادر. سلام علیکم اجینوس خوب هستین بخیر اینجا شمجوره
اگه درست نوار خود چی بزن نوارم بزرگم شو پنج و شش نوارم داخلی بازی چه بمیزن چند بازی دیگه کم کم کلیر بشه کوچه فاینال بازی آخر یا گونو سعید جمعه دو بازی ده دو بازی دو ذاکرم دو بازی ماشاءالله نوازان 8 و 6 کسی درست پیش سرم میزنه دبار بازی Aus Peiskos probiert. محتاج دامنچ یکی دور دور از رفت ولنو بازی منازه خورده بودی چند بازی هستن؟ شش اوه 6 برنده 11 بازی لاله 11 6 آقای دلنواز تمام اشتهارت نشد جوری بخیر چاپیش خود داخله من دادم چه رفتم سلسدم نه بابا نه آرام زدن چه بازی چند
Ay, cuma karim burada. السلام علیکم، خوب هستین؟ بخیر؟ اینجا شجره سپتیم دوله تو سید رمضان هم بیلم بر عزیز باواش نماد خود رسند نگوید Maşallah Zeyd Aşkına. Razı olsun sami. نخم کش کنو دیگه اکتر ماما مای موشه ماورو کجا تورا گفته میتونم ها شو ما شو ده جای ماما قصد نه ها سوار مرده آزید بم رو بکر بیا ما از bu pirişli motoruna mindirme biraz da diga mor form. La inar gururi wala tuş mi de onu? Var dedim. Lazım minci gururi wala kansa. ولا تو أخي
Acaba bakın Türkiye arabaya mı tutayım dedi. سوق نه بابا در اسکول امروز از 8:30 بجه که در کلاس بودم تا 2 بجه. خوب شد والله دیگه گزاره نمیشم. کلان گاڑی کی روड قیر منامور کوي اون مرغ میاد دفعه از بلیم زیستوغنا ببر شاید منا چچر برو نه او هیچ کار نه بیای استغناء نرم منه این تربیت بود و اون مو وای خوبه تای بلندی نداره نه یک رقم تر موره چلو لگ گلاس شابر نون تشیز ساتی سروده آوده دفعه اینی بازیگر اینا انجین جبور خو اون جمع پلیس کمیش تدام درگیر پار خو بيد بوجل نواز كمان جاوب بدي راو فرقت بيدي دي بوجل نواز بتاعه انا ما يصيرش بدك تشاهدهم شتو سيد انا تشاهد كمرنا الروزيش خوب نيري ماي كمان فوتبال ما قرشتهم صحيح لو خب صاف ما خوب ما يعني امروز اور برده بود دیگه جای نه عرصی از دیگه امروز زیاد سلیم میشین خاریش عرصیه بکن برید دبیله آشنده خوب باید نواب هذا بيشتابي چیزی بود سرمایه کاری بيشتابی کرده الا تو تر آدمار یار ما چیز بگیری سیدن خاطر الاک دی چهارم نر گرفته حق مهر خبر چند اشتاد اول انمی خاتونش $8 लाख हाँ $8 लाख आखिर जंजाल दबले $8 लाख कलदार हमदा $8 लाख की $6 लाख कलदार बच्चा यूट्यूबर है Are you good? Are you good? Yeah. Which class are you? Hey, Malata! Ami Sangram lol with it. سيد Rahmada.
بازی که مرا دم میدن برابر هلا والله ايش كان لي لا رسول غير كل بردن زوارم یاد جزء اینجا دیگه اشتنو یک بچه دیو بزنم نو مساوی شد مساوی برادره آره چای بیر ولا چای سه سیاه خدا خیر پیش کنم های تور دیو بزنم سایه منج بود امیا یا کی میگه بازی شد 2-0 برادره خوب بازیه بخی دور دراز موره نه ایت تیما باید زود ټاک ټوک Burası birader. بازی 2-0 زوارشا یک اسکور ده نو داره برادر جان جور نیه بچش کی دیه زوارشا هم نصیب تو دا جای خیلی وکیل میگه وکیل درو جا وکیل میگه تو پیسه بدن طارب جاگه الیاتا دا جیب نه خورده دستو کی پاش دیگه پاش ستا بود نه اون مرجع که کوبچای شیم نه بس خاطر خارشم آنخ دیگه دوبار نداری ندید اگه ما امیر زدم خواه هم سنگیرک بازی اونم Yar bunlarla kudami de ne işler? آنخ دیگه اتنا خدیم زی خزده ما تو ده ساتی اونو سنگ ده چون سه اینه ما باشه ای برادران افتخاری آجخانی چک کنیم تشریف آوردن این وقت زنجیر زیاد دو مخاطر
Moja mi Čaukijevski bude zarkas. اسکور 5-3 برادران. شاش 0 خدا خیر یک بیلنبر دیگه هم در راه هستم. زرگر خطانه نه زرگر مسیف نیست خشک یک نه جمعه بغرض جمعه خوبات بغرض هو تيم ثمانية شيء. اجربان سنباید بیخی سر چیم لاله تو کی قدر کار داره برسون کار نه اینج لکه یک ده برادر بیکاری و بیروزگار است همینجا شروع می شود. ما هم گفتم تو کار داره برسون کار خبر دیگه تو اینست
دیگه چای نمیری تو او کلا کورم چهار شا 4 و 6 دور آفرین جمعه الله ازما د دود نش هست دیگه در روزی نه که قربونم بابه مساعده آدمی پیر از زیاد نمیشه ها شاباس بیازا ولا لا ما لك نم خورنا چه سنه بود نه خورد خوندش دیگه هم جانیه مای نکر همایم مایم از یک لاین مایم والله نادر لا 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 هذاك ما كم पैसे शिरसी फ्राइड नव्हते ماشي جان جاب سنگ وستر دختری فرمان کو नाही ini किस याद नहीं मिली भाई कमाल लोटा है भाई बस तमरीन किया माशाल्लाह پیغمبر کو گرگاینا دې کوشش کوشش تو بس هم دیگه سنگ سایه بود بندی کرنا ہے زمین سے جتنے یاره دا بلیر دی سخت دایی نواسته دیگه محمد صاحب
مرزو لو كيك دنا كيك دن چای لو کله نه من دبشت بیچاره نمیره خب چی قیتا کنه نه خیلی مهم بود که من داد کاشی نه شده لایک وقت دیو نساز نه لا الکوسو کدا مارتینا نتورا ماما تا کمان دیگه یا ایدا من دیگه آیا راجو مایا او کاجا وای آرامت بره بازی 3-0 سه بازی رضا شاه برده محمدی تبال 0 سکورم 3-3 माशाल्लाह मोहम्मद हुसैन चर्चा के बंदे मोहम्मद हुसैन همية خبز دوري همية كون مجرى لنا كون مجدي او سوز بخور سیاه سیاله شد كي يا بابا يا چهار و پنج چند وزیر بوده زوار سيرة چرمیش بخیر میگوه محمدی گوده نر بوده نه محمدی نتوال 0 محمدی تاخیر 0 ها؟ ما میچایی نموختی؟ شش و پنج
سکور شد 6-5. نام خدا خدا شاهدم رافت بخط ناری دا خیره ورید تشویق که دوه دیگه ها تو کچا مثال زد نه ها چای مگه بیرده تیل سابا سنگای خده قسمت یکمی بودم کش برید نمیله مرشد مگه که دوتای دیدگو که آتیش نو باز یک دنه قد شور میده مرشد مگه شوشلا مگه قدانزو بگه رایش کوشش کواز کنه آفره برو کنون چای کنون مفتوح كان خوف قابل باش ما شاء الله چاچا کی بلدی آقای محمدی محمد حسین کنجدش شونه دو مرده دیگه اشتباه جاره رو بیرون هوا ناقص انگیز که باید میدانی آفرین آفرین بازی از داونو پرش شد بازی شد 4-0 زوارشا 4 بازی ملا صاحب پس مند کونه دیگه همی دیده؟ آره بابا یال مخورنی تاشتنور مرسن نه آفره خیش دارم پانو کجاشتی همون خورنده سکور 4-2 نقش باش
برابر اون که زوام افتاده نام خدا نادیره افتادو خالی به 1,20,000 میدید صبح بازی بینی زاکیر و حاج قربان هستند. بازی دوم اسدالله و حاجی سیمیان از یا چونره در موقع رو حاضر شده میدان بازیگران آخری هستند. نمبر بی سه بجه بایی بچه مولا چند بجه بایی نمبر نه کیلومتر مقدار پنجاه دویم مقدار یا دیگه صبح دوم دیگه صبح پشتر همه بازی کلان پیشترم یکه یکه خلاص نو شد دونیم شابه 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 ای برای آدم سالگرد بازی کش شد برادرای عزیز انجو سیفر بازی نبوده شما ابرور بردین اینا بازی را کوشش که به نمبر نره دیگه بازی اوکاش باقلا بازی کنه به نمبر نه همون جاگاه که دی بازی بود ثابت نداره بازی شما قیدی نسید آفرین
بازی 5-0 سکورم 1 3 شد اسکور زوارشاه 3 سکور شد 3-0 بازی اخیر به نام باشه به نظر اینکه میتونم مایسه شیر رقم سعید رمضان از ان شاء الله بازی اخیر به نظر میاد مایسه شیر جمع بیننده بازیگر سنگیرگی تورنمنت سکور شد 3-1 برادر جان ये भले फेसबुक لاله لایف میچلن پخش زنده این میال 18 نفر از مختلف جای تو دیگه خو مایا گوگای تر غریب خیال نکید خود و اکسای آقای نواز اکسای غریب و پولدار بخیه گلی موده یا گل دبا این فیسبوک دیگه اونجی دیگه طبقه نیه دیگه شکر الحمدلله شما خوبین بخیرین جان جوره زوارشاه 6-0 عجیبا کل جار بخیر آقای دلنواز حال شما چطوره الحمدلله جار خیرات بخیرین زنده باش خود خوبه زنده باش الله این میز در میدانی سنگرک حاجی خان سنگرک تورنمنت زنده باش آمر یک وکیل بگر هر صاحب وکیل شو وکیل شو نادر ده زامده تمام کوه حالا شیرنیز مربیدی تو دیگه آخه میدیا نمیدیا بیا کل زوار بیا بهترین بازی زوارشاه برد برادر کی برده زوارشاه آقای نواز یارا تقدیر و تشکر منم از این گزارشات تو زنده باش زنده جار باش با وجه حسن انجام میدید ان شاء الله که موفق و عملیات پیروز سالکام باشید
بسیار باش سلامت باش دوستای امروز بازی من در اختتام مرسی وقتم خوش خداحافظ صبح بازم در سنگرک تورنمنت بازم لایف مایم انشالله ما رو بیننده باشین وقتم خوش تا صبح خدا